وقتی که یک زن به یک مرحله از زندگی میرسه که نیاز داره با یک نفر دیگه در ارتباط عاطفی و روحی باشه و یا مرد هم همینطور، پس چطور برای زن بده، برای مرد خوبه؟ پس ببینیم ما هستیم که عناوین و اتفاقات رو بر اساس انتفاعات خودمون میایم اسمگذاری میکنیم، براش تعاریف معنی میکنیم و یک چیزی اگر بده، اگرم خوبه که خوبه. پس دیگه برای زن و مرد نباید تفاوتی قائل بشیم. به نام خدا، با درود و مهر. رایا کاکاوند هستم، کارشناس علوم رفتارشناسی انسانی و آسیب‌های اجتماعی. در کانال سیاه سفید خاکستری میزبان شما هستیم. به صورت یک روز در میون رأس ساعت 9 شب برای شما ویدیوهای جدیدمون رو آپلود میکنیم. امیدوار هستم که مطالب قبلی رو هم دیده باشید و اینکه مفید فایده باشه براتون. از اینکه ما رو همراهی میکنید سپاسگزارم. آسیب‌های اجتماعی که در حقیقت داره دامنگیر همه ما میشه، متاسفانه نشأت گرفته از بیخیالی والدین ماست. بیخیالی خودمون و بیخیالی که فرزندانمون درش دارن غرق میشن. از نقطه نظر یک آدمی که داره یک سری مسائل رو در اجتماع رصد میکنه، میتونم به این موضوع اشاره بکنم که خیلی وقتا غافل از این میشیم که اصول اخلاقی چه معنی میده و دیگه خط قرمزی رو برای خودمون قائل نیستیم. همه ما داریم به دنبال یک نوع از رابطه حرکت میکنیم و میریم که هیچ گونه عاقبت خوشی رو برای ما در پی نداره. آدم‌های متفاوتی رو دارم در فضای مجازی به عنوان انسان‌های چالشگر به ما نشون میدن و این آدم‌ها اگر ریالیتی شوی باشه یا اگر اینها به صورت اتفاقی باشه و یا اگر اینها با برنامه ریزی و هدف باشه، مطمئناً جامعه ما رو داره به سمت انحطاط میکشونه. در این چالش ها میبینید که بچه های کوچیک رو دارن در چالش های قرار میدن که تماس میگیرن با والدینشون و اونها رو در یک موقعیتی قرار میدن تا ببینن عکس العمل اونها چیه. و مطمئناً جواب هایی که میشنویم از نظر اخلاقی بسیار فاجعه است. خب چرا دارن این کار رو میکنن؟ چرا دارن یک جامعه‌ای رو از سلامت دور میکنن و دارن به سمت فساد اخلاقی و ریشه‌ای میکشونن؟ چرا نقطه هدف نوجوانا هستند؟ چرا وقتی که ما به عنوان یک والدین حواسمون از زندگی خودمون، از خودمون و از فرزندانمون غافل میشه، چرا اونها رو در معرض خطرات بسیار زیادی قرار میدیم؟ کسانی که این کار رو انجام میدن دارن چه هدفی رو دنبال میکنن؟ غیر از اینه که هدفشون ریشه‌کن کردن اصول اخلاقی در بین جوونا و نوجواناست، اون حریم حرمتی که بینشون و والدینشون و بزرگترها وجود داره رو دارن از بین میبرن. حالا با چه منظوری و یا چه هدفی؟ اما وظیفه ما به عنوان یک والدین آگاه بر این روال هستش که علاوه بر این که کنترل هایی که لازمه را اجرا بکنیم، از سمت دیگه آگاهی رسانی بکنیم و فضای آزادی رو هم در اختیار فرزندانمون قرار بدیم. چون طبیعتاً با توجه به حس کنجکاوی و غریزه‌ای که در نوجوانا در سن بلوغشون هست، خب طبیعتاً دوست دارن که خیلی چیزها رو تجربه کنن. خب طبیعتاً با توجه به اتفاقاتی که در فضای مجازی میبینن و میشنون، طبیعتاً یک سری سوالات نسبت به یک سری واژه‌ها براشون پیش میاد. اون واژه‌ها رو سرچ میکنن و معمولاً میرن دنبال این که ببینن که در ویدیوها، در عکس‌ها یا در مطالب چه چیزهایی رو پیرامون این موضوعی که سرچ کردن رو به دست میارن. خب طبیعتاً خیلی اهل مطالعه نیستن و خیلی اون نکته مطلبیش رو نگاه نمیکنن. عکس هم جذابیتی براشون نداره. ممکنه یک لحظه اون جذب اون عکس بشن و بلافاصله به سمت ویدیو برن. خب طبیعتاً پورنوگرافی در جامعه داره در بین نوجوانای ما خیلی رواج پیدا میکنه. همیشه میرن دنبال این که کشف و شهود بیشتری داشته باشن نسبت به این که پوزیشن های مختلف یا اصطلاحاتی که دارن در جامعه میشنون در روابط جنسی به چه شکلیه. خب این تصویرسازی رو میرن به صورت مستند نگاه میکنن
و فیلم های پورن رو نگاه میکنن و سعی میکنن که ببینن که چه حسی رو بهشون میده و شروع میکنن به کنجکاوی بیشتر، شروع میکنن به کشف بیشتر. وقتی که خودشون از خودشون دیگه کشف بیشتری رو پیدا نمیکنن، اون وقت دوست دارن که با جنس مخالفشون این تجربه رو داشته باشن. وقتی هم که در سن بلوغ باشن، در سنین 12 تا 15 سالگی، طبیعتاً این حس در اونها خیلی جالب و شگفت‌انگیز و نوعه. هیچ گونه نگرشی قبل از اون راجع به این حس نداشتن، ولی امروز به راحتی میتونن در خیلی از روابطی که میتونن به صورت مجازی هم که شده ارتباط برقرار کنن، با هم دوست بشن، وارد رابطه بشن و بدون اینکه اون مراتب مراقبت ها رو و پیشگیری ها رو رعایت بکنن، ممکنه به خودشون و یا طرف مقابلشون آسیب بزنن. خب این اتفاق داره در جامعه ما میفته، اما علتش چیه؟ علتش این هستش که والدین هم حواسشون به اونها نیست. اونها هم درگیر مسائل زناشوییشون هستن یا دنبال سرگرمی ها و دلگرمی ها و دلمشغولی های خودشون. متوجه نیستن که داره چه اتفاقی در بیخ گوششون میفته و بچه هاشون دارن به چه ورطه خطرناکی پرت میشن. خب همه اینها در کنار هم یک خانواده ناسالم و ناایمن رو در حقیقت تشکیل میده. ممکنه بیماری های مقاربتی رو بدون اینکه بدونن به هم منتقل بکنن، بدون اینکه آگاهی داشته باشن که چه عواقبی ممکنه برای سلامتیشون داشته باشه. ولی خب بی توجهیم. هر زمانی که اتفاق میفته، اون وقت تازه آگاه میشیم و هوشیار میشیم که ای کاش پیشگیری کرده بودیم، ای کاش آگاهی رسانی کرده بودیم، ای کاش مراقبت بیشتری میکردیم. اما اینها بر اساس آن چیزی است که من و تو به عنوان والدین در خودمون رعایت نمی کنیم و بچه ها هم از این بی‌توجهی ما و عدم رعایت ما سوء استفاده میکنن، به این دلیل که اونها کنجکاوند. خب علت برخی از این مسائل رو در اپیزودهای قبلی راجع به اینکه آدم‌ها چرا دست به خیانت میزنن، که البته من کلمه خیانت رو خیلی درست نمیدونم، اما به این معنی که آدم‌ها یک جا از هم بریده میشن و هر کدومشون برای خودشون دلمشغولی‌های خودشون رو به دست میارن، اما شهامت خروج از اون زندگی و یا رابطه رو ندارن. پس میان به صورت پنهانی یک رابطه دیگه رو شروع میکنن، در اون رابطه غرق میشن و سعی میکنن کمی‌ها و کاستی‌هایی که در رابطه اصلیشون دارن رو اونجا پیدا بکنن و جبران بکنن. خب طبیعتاً وقتی که ما گرفتار این معضل هستیم که میگم در حقیقت آدم‌ها چون حق حیات رو برای خودشون قائلن، این حق رو به خودشون میدن که اگر در زندگی مشترکشون مشکلاتی دارن، درک متقابلی نسبت به هم ندارن، اون توجه و محبت رو دریافت نمی کنن، میگن خب ما یک بار داریم زندگی میکنیم، پس حق حیات رو از خودمون دریغ نکنیم. بنا به خیلی از دلایل هم اون ازدواج رو سعی میکنن که ادامه بدن. توجیه پذیر نیست، ولی خیانت و اون معنای وحشتناکش هم نیست. چرا؟ چون آدم ها بر اساس آن چیزی که برای خودشون انتفاع داره یک سری مسائل رو اون گونه‌ای که به نفعشون هست بیان میکنن. یعنی در جامعه ما این مسئله به این شکل شده که اگر مرد خیانت بکنه هیچ اشکالی نداره چون مرده. اگر زن خیانت کرد باید اون رو به بدترین شکل ممکن تنبیه کرد. خب چرا ما این تفاوت رو داریم ایجاد میکنیم؟ وقتی که یک زن به یک مرحله از زندگی میرسه که نیاز داره با یک نفر دیگه در ارتباط عاطفی و روحی باشه و یا مرد هم همینطور، پس چطور برای زن بده، برای مرد خوبه؟ پس ببینیم ما هستیم که عناوین و اتفاقات رو بر اساس انتفاعات خودمون میایم اسم گذاری میکنیم، براش تعاریف معنی میکنیم و یک چیزی اگر بده بده، اگرم خوبه که خوبه. پس دیگه برای زن و مرد نباید تفاوتی قائل بشیم. اما حق حیات رو انسان‌ها دارن. وقتی که شما یک فرزندی رو به جهان هستی میارید،
در قبال اون بچه مسئولیت دارید، چون اون آدم به دعوت شما به این جهان اومده و هر کدوم از شما به اندازه خودتون سهم مساوی و برابری در رشد، شکوفایی و موفقیت اون فرزند و تربیتش خواهید داشت. هیچ کسی نمیتونه از زیر بار مسئولیت شونه خالی بکنه. اما یادمون باشه که اگر بچه‌های ما درگیر چالش‌هایی مخصوصاً در فضای مجازی هستند، با اونها برخورد جدی و قاطع بکنید، نه به عنوان تنبیه فیزیکی، اما بشینید راجع به این موضوع باهاش صحبت بکنید، متقاعدش بکنید و حتی ممکنه یک سری از امتیازاتشون رو ازشون بگیرید جهت تنبیه، تا متوجه بشن که این رفتاری که دارن پی میگیرن به عنوان چالشی که فقط برای خنده ازش یاد میکنن اصلاً چیز خنده‌داری نیست. پس باید حواسمون به این باشه که همه ما در یک شرایط بسیار بحرانی روی لبه تیغ داریم راه میریم. وقتی که فرزندان ما که ثمره زندگی مشترک ما هستند، چه این زندگی موفق باشه چه شکست خورده، اما باید ما مراقبت‌ها رو انجام بدیم، باید حواسمون به اونها باشه و اونها رو از خطرات احتمالی دور نگه داریم. در جمع‌بندی صحبت‌ها میتونم به این نکته اشاره بکنم که همه ما در قبال خودمون و در قبال عزیزانمون مسئول هستیم. ما در دایره تاثیرگذاری آدم‌های اطرافمون هستیم و اونها از ما الگو میگیرن. پس باید یادمون باشه که اگر هر رفتاری که میکنیم عواقبی داره و ممکنه این عواقب برای همه ما نتایج بسیار فاجعه باری رو به همراه داشته باشه. امیدوار هستم که از مطالب لذت ببرید. اگر اونها رو دوست داشتید با عزیزانتون به اشتراک بگذارید. آیدی تلگرام من در پایین همین ویدیو هست. اگر نیاز به مشاوره داشتید و اگر سوالی داشتید خوشحال میشم که پاسخگوی شما باشم. براتون بهترین ها رو آرزومندم. شاد و پاینده و پیروز باشید.